سلام به شما که دوستتون داریم بی قید و شرط، فارغ از رنگ، نژاد، قوم و مذهب. فرشته سویدانی هستم، پژوهشگر و مشاور بین المللی سبک زندگی سالم. میخوایم راجع به مزاج شناسی صحبت کنیم و اینکه چطور ما میتونیم از مزاج شناسی کمک بگیریم برای درمان بیماری ها، پیشگیری از بیماری ها و کلا چه مزیتی داره. حالا بالفرض ما فهمیدیم مزاجمون چیه، متوجه شدیم چه فرقی میکنه، تو کیفیت زندگیمون اثر میذاره یا نه. یه چند تا همون اول کاری براتون مثال بزنم تا قضیه براتون باز بشه. یکی از دوستان که برامون کامنت گذاشته بودن که دچار گلو درد هستن و خیلی باش درگیر بودن. سوالاتی که ازشون پرسیدیم متوجه شدیم گلو دردشون از نوع گرم هست و بهشون پیشنهاد دادیم ربنار میل کنن. خیلی هم براشون جالب بود که با ربنار حالشون خوب شده. چون گلو دردشون از نوع گرم بود، ربنار شیرین هم که ملس هست استفاده کردن، چون به علت پرداخته شده بیماریشون درمان شده. یا خانمی که بچهشون دچار بیشفعالی بودن و وقتی متوجه شدن ویدیوشو گذاشتیم که نوع بیشفعالی بچهشون گرمه یا سرده، خیلی خوشحال بودن، کامنت گذاشته بودن که خب حالا من متوجه شدم با دقیقاً چه کارهایی رو انجام بدم تا فرزندم بهتر بشه. مزیتش همینه. شما وقتی که مزاج شناسی رو میدونین و مشخص میکنین که مزاج خودتون چیه، متوجه این قضیه میشین، مزاج همسرتون، اعضای خانوادهتون، درمان بیماری ها راحت تر میشه. انگار که آب رو آتیش ریخته باشین. این اصطلاحی هست که تو مزاج شناسی به کار برده میشه. همونطور که ما 4 تا گروه خونی داریم، 4 تا مزاج داریم. وقتی گفته میشه گروه خونی افراد، در اصل یعنی همون مزاج افراد هست. حالا باز تعریف مزاج چی هست؟ مزاج یعنی ترکیب اخلاط. میپردازیم تو ادامه بهش تا کاملا براتون باز بشه. تمام موجودات در این جهان داره مزاج هستن، از نباتات گرفته گیاهان، جمادات مزاج دارن. گیاهان هم دارای مزاج هستن. شما گیاه خرفه رو در نظر بگیرید، چون عنصر آب در اون بیشتر هست مزاجش سردتره. خیار سردتره، هندونه سردتره، اما بومادران، کلپوره، گزنه اینا گرم و خشک هستن، چون عنصر آب در اونها کمتره و عنصر آتش در اونها بیشتره. شناخت مزاج گیاهان هم خیلی بهمون کمک میکنه. حتی جمادات هم دارای مزاج هستن. گچ سرده، خاک سرده، کاهگل گرمه. به خاطر همون وقتی که فرد دچار بیهوشی میشده در زمان قدیم بهش کاهگل میرسوندن و حالش جا میومد. حیوانات هم داره مزاج هستن. شیر گرم و تره، شجاع و جسور. این جزء خصوصیاتشون هست که افراد گرم مزاج هم شجاع و جسور هستن. مورچه سرد و خشکه، زنبور گرم و خشکه. چه عضوی به درد آورد روزگار، دگر عضوها را نماند قرار. زمانی که هر عضو بدن ما دچار مشکل میشه، بقیه اندامهای بدن سعی میکنن کار اونو به گردن بگیرن، مخصوصا کبد که مرکز سمزدای بدن هست و خیلی فداکار. هر عضوی آسیب ببینه بخشیشو کبد تحمل میکنه. قراره یه ضربه به سر وارد بشه، بلافاصله دستها میرن و حفاظت میکنن ازش تا آسیب نبینه. پامون درد میکنه، دستمون میره ماساژ میده. این هماهنگی، این وحدت، این ایثار در تک تک اعضای بدنمون هست و ما هم میتونیم زندگی کردن، گذشت و ایثار رو از بدن خودمون طبق اون فطرتی که خداوند گذاشته یاد بگیریم. هر چیزی که در این جهان هست تشکیل شده از 4 عنصر آب، خاک، هوا و آتش. دقیقاً این تو بدن ما هم این 4 عنصر وجود داره. مگر نه اینکه بدن ما کلسیوم داره، پتاسیم داره، فسفر داره. تمام این مواد معدنی در خاک هست. بدن ما گرما داره، همون آتیشو داره. اگه گرما نباشه ما اصلا نمیتونیم حرکت کنیم، نمیتونیم کارایی داشته باشیم. اگه هوا نباشه میشه زندگی کرد، بدون اکسیژن میشه زندگی کرد. 70% بدن ما آب هست، پس باز هم آب تو بدنمون هست. سوالی که وجود داره، حکمای ما، قدیمی های ما چطور طب و یاد می گرفتن؟ از کجا متوجه می شدن ما داره 4 مزاج هستیم؟ خیلی این جالبه. حکمای ما رفرنسشون طبیعت بود. از طبیعت یاد می گرفتن، فکر می کردن، تفکر می کردن و بعد تطبیق می دادن با بدن خودمون.
جهان بیرون و با جهان درون. ما خود یک جهان هستیم و از طبیعت جدا نیستیم، ما هم جزوی از این طبیعت و جهان هستیم. پس بخوایم مزاج ها رو بشناسیم و خیلی آسون و خیلی راحت از تطبیق عناصر آب، خاک، هوا، آتش میتونیم مزاج خودمون رو تشخیص بدیم، ویژگی های مزاج های مختلف رو تشخیص بدیم که اینا هر کدوم یه صفاتی دارن. وقتی گفته میشه آب یک صفاتی داره، اصطلاحاً بهش میگن بلغم. وقتی گفته میشه آتش، اصطلاحاً همون صفاتش میشه صفرا. یا وقتی گفته میشه خاک یعنی سودا. وقتی گفته میشه هوا یعنی دم. باز شنیده باشین میگن فرد دمدمی مزاج هست، مثل هوا. حالا ما اگه خصوصیات این 4 عنصر رو بررسی کنیم، دقیقاً به خصوصیات افراد هم با مزاج‌های مختلف پی میبریم. این 4 عنصر یا 4 صفاتی که براتون گفتیم، صفرا، سودا، دم و بلغم، تو بدن ما به اندازه‌ای که نیاز هست ما داریم، از 4 عنصر داریم. وقتی که گفته میشه فرد بلغمی، اون فرد بلغمی هم 4 عنصر رو داره، اما بیشترین خلطی که تو بدنش هست بلغم هست و اصطلاحاً بهش میگن بلغم. اگه ویژگی ها رو براتون بگیم، ممکن هست خیلی ها بگن چقدر خوب، پس افرادی که گرم مزاج هستن خیلی خوبه، پس ما هم بیایم خودمون رو به مزاج گرم نزدیک ترش کنیم. در حالی که اینجور نیست. هر مزاجی یک سری خصوصیات خیلی خوب داره و یه سری هم نقطه ضعف های داره، مثل همون خصوصیات رفتاری و ظاهری که برای انواع گروه خونی ها تعریف شده، برای مزاج ها هم به همین صورت هست. اما وقتی که ما تعادل باشیم در بهترین حالت قرار داریم. این نیستش که ما بگیم پس من بذارم مزاجم به گرم نزدیک کنم. اینطور نیست. وقتی هم گفته میشه فرد غلبه بلغم داره، یعنی عدم تعادل. وقتی گفته میشه فرد سودایی مزاج شده، اخلاقش، روحیاتش تغییر کرده، یعنی غلبه سودا پیدا کرده. در حالی که فرد وقتی در تعادل هست و این اخلاق در تعادل هستن، هیچ مشکلی به وجود نمیاد و همین غلبه ها باعث میشن تا تعادل بدنمون به هم بخوره و ایجاد بیماری کنه. خب میریم به خصوصیات این 4 عنصر میپردازیم. شما اگه یک دایره رو ما در نظر بگیریم و این دایره رو به 2 قسمت تقسیم کنیم، قسمت بالا میشه مزاج گرم و قسمت پایین میشه مزاج سرد. بالای دایره چرا میگیم مزاج گرم بالا هست؟ چون گرما بالا نشینه و سردی پایین نشین هستش. حالا در قسمت بالا باز 2 تا مزاج داریم، مزاج گرم و خشک که گفتیم اصطلاحاً بهش میگن صفرا، مزاج گرم و تر که اصطلاحاً بهش میگن دم یا فرد دموی که همون هوا هست. یعنی میخوام بگم سرد هم 2 تا مزاج داریم، سرد و خشک که اصطلاحاً گفته میشه سودایی، و وقتی میگیم سرد و تر یعنی بلغم، همون عنصر آب. اینا صفاتشون هستن و در حقیقت همون عناصر اربعه بهشون گفته میشه. خب مزاج آب رو بررسی کنیم. شما به خصوصیات آب توجه کنید و این خصوصیات یه فردی که بلغمی مزاج هست همون خصوصیات رو داره. آب پر رمز و رازه. شما دریاها، اقیانوسها پر از شگفتیه. شگفتی هایی که درون آب هست تو خشکی ها نیست. نهنگ با اون بزرگی، با اون عظمتش، وقتی که بیرون میاد دیده میشه. به محض اینکه میره داخل آب دیگه هیچی مشخص نمیشه، انگار اصلا نهنگی وجود نداشته. میخوام بگم افراد بلغمی یکی از خصوصیاتشون اینه که راز دارن. اگه یک مطلبی رو بهشون بگی و ازشون بخوای که به کسی نگن، مطلقا این کار رو انجام نمیدن. یا اینکه خیلی حساس و زودرنج هستن. شما یه آب و یه شن که بندازی داخل آب از خودش واکنش نشون میده. افراد بلغمی هم حساس و زودرنج هستن، اما وقتی غلبه‌ش رو پیدا میکنن دیگه این میره تو حد افراط و براش مشکل آفرین میشه. آب به هر شکلی در میاد. شما آب تو هر ظرفی بریزی به شکل همون ظرف در میاد. افراد بلغمی هم افرادی هستن خیلی انعطاف پذیرن، با افراد بیشتری با اخلاقهای مختلف سازگاری دارن. افراد بلغمی هم یه افراد منعطفی هستن، با همه سازگار دارن، فرد معمولا مهربونی هستن و خیلی هم خوشقلب.
از خصوصیات دیگه آب براتون بگیم، اگه محرکی وجود نداشته باشه راکته، حرکت نمیکنه و همون راکت بودن باعث میشه آب بگنده. بلغمی ها هم اگه بدنشون خیلی سرد بشه و محرکی نباشه، گرمای بدنشون خیلی بیاد پایین، خیلی سریع دچار افسردگی میشن، انگیزشون رو از دست میدن. افراد بلغمی خیلی باید مراقب تغذیهشون باشن، بی انگیزه میشن، اهدافشون که قبلا براش تمرکز داشتن دیگه اون انگیزه رو از دست میدن و ممکنه تلاش برای اهدافشون نداشته باشن. زمانی که آب رو داخل فریزر میذاریم و یخ میبنده، اون آب حجم پیدا میکنه. افراد بلغمی هم اگه مراقب تغذیهشون نباشن، چون مزاجشون سرد و تر هست، اصطلاحاً بلغمی هست، حجم پیدا میکنن، چاق میشن. اینجا ارتباطش رو میتونیم پیدا کنیم. افراد چاق غلبه بلغم، سردی و تری پیدا میکنن. افرادی که بلغمی هستن و همون باعث میشه رژیم هایی که خیلی استفاده میکنن دیگران ازشون، برای افراد بلغمی اصلا جواب نمیده. دلیلش هم مشخصه، چون به اینا رژیم های کم کالری میدن، مثل کاهو، کلم، گوجه، خیار. میگه بخور اینا رو تا لاغر شی. بعد اتفاقا این فرد یه مدتی فقط آب میان بافتیش از دست میده، چربی از دست نمیده، چون چربی هم مزاجش سرد و تره. اتفاقا باید غذاهایی بخوره که گرم باشه، محرک باشه، متابولیسم بدنش رو ببره بالا و چربی سوزی داشته باشه. اینجا ارتباطش رو با مزاج ها متوجه میشیم، یعنی چاقی و مزاج. عنصر آتش یا اصطلاحاً افراد صفراوی. شما آتش رو نگاه کنید، بالا نشینه، به محض اینکه شعله میگیره به سمت بالا حرکت میکنه، یهویی گر میگیره. آیا شما آتش که نگاه میکنین چیز پنهانی وجود داره؟ نه، همه چیز رو هستش. میخوام بگم افراد صفراوی مثل همون آتش رازی پنهان ندارن. افراد بیشیل پیله هستن، مثل آتش اکتیو هستن. آتش رو نگاه کنید، یه آن گر میگیره و بعد هم خاموش میشه. افراد صفراوی تو این جزو خصوصیات رفتاریشون هست که یک آن عصبانی میشه، گر میگیره و بعد از لحظاتی به سرعت آروم میشه و از کرده خودش پشیمون. آتیش چون بالانشین هست دائما میل به بالا داره. افراد صفراوی هم دلشون میخواد که همیشه مدیر باشن. وقتی هم که وارد یه جمعی میشن، جمع و دست میگیرن و مشخص میکنن. یک اصطلاحی هست میگن که اون فرد تابلوه. دقیقا همینه، آتیش تابلوه. توی تاریکی شب اگه یه جا آتیشی روشن باشه، همه متوجه اون آتیش میشن. و افراد صفراوی هم وقتی وارد یه جمعی میشن، بلافاصله اون جمع رو تحت تاثیر قرار میدن و همه متوجه حضور اون افراد میشن، به خاطر اینکه اکتیون، گرمن، مثل آتیش اکتیو و گرم هستن. یکی دیگه از خصوصیات افراد صفراوی عجول بودنشون هست. تون تون صحبت میکنن، یعنی اون گرمای درونیشون منجر به این میشه حرکاتهای سریع داشته باشن، تون صحبت میکنن، عجول هستن، تصمیماتشون خیلی دچار تردید هستن. گاهی وقتا یه کاری رو انجام میده، یه حرفی رو میزنه و بعد هم میگه کاش نمیگفتم، کاش کمی صبر میکردم. البته صفراویایی که رو خودشون کار کردن میتونن این بخش رو کنترلش کنن. یه فرد صفراوی یا یک بچه صفراوی وقتی 4 تا پله رو میخواد بیاد پایین، یک نگاه به اون پله ها که میندازه میگه چه کاریه، من 4 تا یکی میرم پایین، و میخواد اون 4 تا پله رو توی یک پله خلاصش کنه. این به خاطر عجول بودنشونه. خب راجع به عنصر هوا بگیم. ببین دوستان، وقتی که ما میگیم 2 تا مزاج گرم داریم، گرم و خشک، گرم و تر، یه سری از خصوصیات مزاج‌های گرم شبیه هم هست و تو یه سری موردها تفاوت دارن، اما از لحاظ ظاهری تفاوت زیادی با هم دارن که باز در ادامه ویدیو بهش میپردازیم. عنصر هوا. هوا هم بالا نشین هست. هوا همیشه بالا هست، به اندازه کافی رطوبت داره. افراد دموی هم که اصطلاحاً گفته میشه دموی، که همون گرم و تر هستن،
چون مزاجشون هم گرما داره و هم تری به اندازه کافی دارن، افراد خوشمشربی هستن، خوشگذرونن، خیلی دلشون میخواد با دوستانشون بگردن. هوا رو شما توجه کنین دائما در حال حرکت است. بادو ببینید دائما از یک نقطه به یک نقطه دیگه میرن. افراد دموی هم این حالت رو دارن. همون دمدمی مزاج بودن اصطلاح درستی هست. هر لحظه یه چیزی میگه، هر لحظه یک تصمیم میگیره. هوا چون بالانشین هست، معمولا افراد گرم مزاج اینا مدیران موفقی هستن. دموی ها مدیران موفقی هستن، خیلی اهل ریسکن، یا واقعا موفق میشه یا اینکه زمین میخوره. حد تعادل معمولا این افراد ندارن. خیلی عصبانی میشه. زمانی هم که عصبانی بشه ممکنه که کارهای خیلی خطرناک انجام بده. شناخت مزاج ها هم از این جهت خیلی خوب هست. وقتی ما مزاج ها رو میشناسیم و متوجه میشیم که یک فرد دموی وقتی عصبانی بشه ممکنه که رفتارهای خطرناک داشته باشه، خب طبیعتا سر به سرش نمیذاریم، متوجه مزاجش هستیم. و وقتی هم که آروم بشه خیلی سریع این فرد عذرخواهی میکنه. به خاطر اینکه افراد دموی از لحاظ مزاجی خیلی افراد قوی هستن، ورزش‌های حرفه‌ای میتونن انجام بدن، مقاومتشون در برابر بیماری‌ها خیلی بالاست و خیلی ها هم دوست دارن که این مزاج داشته باشن. اما ما هیچ وقت نمیتونیم مزاجمون رو به یک مزاج دیگه تغییر بدیم. با هر مزاجی که هستیم سعی کنیم خودمون رو در تعادل نگه داریم. همون که هوا خیلی یک جا دوام نمیاره و دائما در حال حرکت هست، افراد دموی هم همون اخلاقشون باعث میشه خیلی با دوستانشون میگردن. به اصطلاح خودمون رفیق باز هستن، برای رفقاشون خیلی کارهای انجام میدن و از این جهت گاهی وقتا ضربه هایی میخورن. اینو کمک میکنه تا ما بهتر شناخت داشته باشیم. اما عنصر خاک سفت، سخت، پایین نشین هست، به این راحتی شکل پذیر نیست. اگه ما بخوایم خاک رو شکل بدیم زحمات زیادی داره. افراد سودایی هم افرادی هستن بسیار مرتب، منظم، به این راحتی تغییر پذیر نیستن. رو اعتقاداتشون، باورهاشون بسیار محکم هستن و همون نشون دهنده اینه که اینا افراد سودایی هستن. خاک رو اگه ما توجه داشته باشیم، به خاطری که عناصر معدنیش فوق‌العاده سفتی و سختی داره، افراد سودایی هم بدنهای سفت و سختی دارن و این تو رفتارشون هم نشون میده. و همون نسبت وقتی که سودا تو بدنشون غلبه پیدا میکنه، اینها خیلی دچار افسردگی میشن، بدبین میشن. بدبینی یکی از اون رفتارهای شاخص افراد سودایی وقتی که غلبه پیدا کرده، نه که وقتی در حال تعادل هستن بدبین میشن. زمانی که بهشون سلام میکنی ممکنه که خیلی سوء برداشت داشته باشن. وقتی از مهمانی ها میان معمولا میگن دیدی به من چی گفت؟ دیدی چطوری با من احوال پرسی کرد؟ دیدی چجوری پذیرایی کرد؟ چون این سودا غلبه پیدا میکنه و بدبینیاشون خیلی، سوء ظنشون خیلی بالا میره. اما هر مزاجی به نسبت همون خصوصیات رفتاری فوق‌العاده‌ای که داره، به همون نسبت یک نقطه ضعف‌هایی هم داره. افراد سودایی افراد مخترع هستند. اکثر دانشمندان مزاج سودایی دارن چون خیلی ریزبین هستن و تو اهدافشون بسیار محکم. هر هدفی داشته باشن تلاش میکنن تا به اون هدفشون برسن، برعکس صفراوی ها که خیلی از اون شاخه به اون شاخه میشن. میخوام مزاج ها رو از طریق فیلم ها و از طریق کشورها با هم بگم که یکم براتون آشنا باشه. تو فیلم هاشون اینا چون مزاج هاشون گرمه و اکثریت مردم مزاج گرم و تر دارن، لباس که میپوشه با یک عزت نفس درونی، چند تا دکمه‌شو نمیبنده، هر رنگی رو با هر رنگی دوست داشته باشه ست میکنه، چون کلنگر هست. گرم مزاج ها کلنگر هستن، خیلی زود عاشق میشن و اکثر فیلم های هندی تو همین راستا داره میچرخه. خیلی زود عاشق میشن به خاطر همون مزاج گرم بودنشون. موهای خیلی مشکی دارن، اینا خصوصیات ظاهریشون هست و تیره تر هستن چون معمولا گرم مزاج ها رنگ تیره‌ای دارن. البته من بیشتر سعی کردم به خصوصیات رفتاریشون بپردازم. افراد سودایی نمونهش فیلم‌های کره‌ای.
به شدت نظم دارن تو لباس پوشیدنشون، نظم خاصی دارن، دستمالشون مرتب، یه دستمالای سفید تا کرده مرتب تو جیبشون هست، یک نظم خیلی خاصی دارن، با یک ادب خیلی خاصی میشینن و همین نشون دهنده ریزبینی و اون ریزبین بودنشون هستش. افراد صفراوی معمولا کشور آمریکا بیشترین طیف مردم اونجا صفراوی مزاج هستن، به خاطر همین خیلی زود عصبانی میشن و خیلی هم زود فروکش میکنه و همون عصبانیت‌های آنی اگه فرد نتونه بهش کنترل داشته باشه ممکنه که منجر به خیلی از رفتارهای خطرآمیز باشه. کشورهای اروپایی بیشتر سردی و طری غالب هستش، به خاطر همین هم هست که اروپایی‌ها وقتی قهوه میخورن کمتر بهشون اثرات منفی داره. کلا افرادی که تو مناطق سرد و تر زندگی میکنن بیشتر افراد بلغمی هستن. بارش برف و بارون تو اونجاها زیاد هست، اینا افراد بلغمی هستن. مثل شمال کشور خودمون ایران که بیشتر افراد اونجا بلغمی هستن. این افراد قهوه خیلی اذیتشون نمیکنه، نه اینکه قهوه خوب باشه ولی کمتر براشون ضرر داره. یک فردی که داره تو منطقه آب و هوایی گرم و خشک داره زندگی میکنه قطعاً باید تغذیهش فرق کنه با فردی که تو منطقه آب و هوایی سرد و تر داره زندگی میکنه. این مزیت یاد گرفتن مزاج ها هستش. ببینید مردم شمال تو ایران خیلی سیر استفاده میکنن، سیاه دونه مصرفشون بالاست، طبق اون فرهنگ قدیمی که اونجا جا افتاده، چیزی که حکما جا انداختن. خب یک فردی که داره در جنوب ایران زندگی میکنه و آب و هواش خیلی گرمه نمیتونه سیاه دونه به افراط استفاده کنه، اینجاست که براش مضر میشه. پس دونستن مزاج ها خیلی برای سلامتی ما مفید هست. در صورتی که تمایل داشته باشید مزاج شناسی ادامه پیدا کنه و خصوصیات ظاهری افراد با مزاج‌های مختلف رو بدونین که کمک خیلی زیادی میکنه، با توجه به استقبال و کامنت‌های شما عزیزان ویدیوی بعدی رو هم در این مورد براتون خواهیم گذاشت. از کامنت‌های زیبای شما، چه اونایی که انتقاد کردید و چه اونهایی که تشکر کردید و رضایت داشتید، از همگی شما عزیزان تشکر میکنیم از همراهیتون. و اگه تا این لحظه عضو کانال ما نیستید و اولین بار هست که چنل ما رو میبینید ما رو سابسکرایب کنید.